بزرگمهر بهادر هستم. سال 1992 میلادی در روستای غزنترک در ولایت سغد جمهوری تاجیکستان به دنیا آمدم و پس از ختم دانشکده دولتی زبانهای تاجیکستان آمدم سری کار به روزنامه جمهوریت که نشریه رسمی جمهوری تاجیکستان است. حالا تا این دم 3 مجموعه نشر کردیم با نامهای همبال ترنه ها، بهار آوردن آسان نیست و ساغر صدا. برایتان حالا یک غزل پیشنهاد میکنم و باور دارم که پسند خاطرتان میشود. این زندگی افسانه و افسون شما نیست، در پایه بیمایه قانون شما نیست. تاریخ شده دین و فردا نرسیده است، افسوس که سرمایه اکنون شما نیست. ای آنکه پی هسته و یا تیغ و کمانید، این خون رعیت می گلگون شما نیست. چون بخت عزیزی دیگری را بربایید، پیداست که آن بخت همایون شما نیست. فرزند اگر میهن خود را بفروشد، فرزند اگر میهن خود را بفروشد، بی شبهه دیگر از کمر و خون شما نیست. از عشق فقط لاف زند کام بجوید، بگذار رود عاشق و مجنون شما نیست. در میهن من شمع به شمس است برابر، خورشید به از آتش کانون شما نیست. 100 قالب و 100 رنگ زنی شیر نگردد، 100 قالب و 100 رنگ زنی شیر نگردد، سرچشمه اگر از رگ مضمون شما نیست.